سلام رفقا، با یه ویدئوی دیگه کنارتون هستم. امروز میخوام بازی بلک جک رو از 0 تا 100 بهتون یاد بدم و یه $2000 هم بازی کنیم. همراه من. خب رفقا، بازی بلک جک همون 21 خودمونه که همیشه میشستیم تو فامیل با هم دیگه بازی میکردیم و خب هر کی 21 بشه برنده است، یا در حقیقت هر کی عدد بالاتری نسبت به دیلر داشته باشه برنده است. توی این بازی یه سری بونوس و جایزه های دیگه هم هستش که موقع بازی کردن اونا رو هم بهتون یاد میدم. الان دیلر داره در حقیقت کارتا رو بر میزنه که ما شروع کنیم به بازی کردن. خب رفقا، ما به دو شکل شافل داریم در بازی های کارتی. یکی توسط دست انجام میشه، یکی توسط ماشین. خب برای خیلی‌ها همونطور که گفتم سواله که این ماشین چجوری کار میکنه. من خواهش کردم که بیایم یه تصویر نزدیکتری از این دستگاه بگیریم و داخلش رو هم ببینیم. Gio, can you please open the machine? Okay. ببینید این ماشین به این شکل کار میکنه که اگر دقت کنین این بالای مخزنی داره، کارت ها میره داخل این مخزن و بعد که میره داخل این مخزن میاد داخل این شیارها قرار میگیره و از اینجا به ما کارت رو میده. حالا بعضی وقتا این گردونه به سمت راست میچرخه، بعضی وقتا به سمت چپ میچرخه، به صورت خیلی رندوم میاد و این پایین به ما کارت میده و هیچ چشمی یا نمیدونم روشی برای چیت کردن یا تقلب کردن در این سیستم وجود نداره. ممکنه تو کازینوهای دیگه، تو کازینوهایی که لایسنس حداقل ندارن، شما دستگاهی رو ببینین که بتونن چیت کنن، اما واقعا اینجا همچین امکانی وجود نداره. به این شکل هم دیلر کارت رو میکشه و به پلیر میده. خب اینجا میخوایم با هم شافل دستی رو ببینیم. برای شافل دستی 6 دسته کارت روی میز به این شکل اول شافل میشه یا بر میخوره. این دست دومه. دست چهارم. دست پنجم. کار زمانبری هم هستش، چون الان حالا میبینید که به همین بر زدن ختم نمیشه، حالا باید الان به شکلهای دیگه هم بر زده بشه. و این هم دست آخر. ببینید تبدیل شد به 2 دسته. حالا از هر دسته یک دسته جدید ساخته میشه. کار وقتگیری هستش، اما خب بعضی از پلیرها دوست دارن شافل دستی اتفاق بیفته دیگه. خب در ادامه این داستان میبینین که تبدیل میشه باز به 2 دسته. حالا تبدیل میشه به 4 تا. و باز به این شکل دستا بر میخوره.
اینم دست آخره که داره بر میخوره و در نهایت این دست ها رو اگه دقت کنید هم میاد روی هم قرار میگیره. خب وقتی که بر زدن دستی تموم شد این کارت ها باید بره داخل شوز. البته خود دیلر از شما میخواد که یه بری بزنید. حالا من از دوستمون خواهش کردم که بر رو زحمت بکشه و بر رو بزنه. این چیز سیاه رنگی که میبینید اسمش شوزه و این کارت ها قراره بره داخلش و از داخل اون کشیده میشه بیرون. خب اینجایی که بر زده شد جابجا میشه میره داخل شوز. یه چیز جالبی که باید بدونید اینه که در حقیقت شافل دستی یا بر دستی 6 تا کارت اول سوزونده میشه. فقط هم در شافل دستی این اتفاق میفته، در شافل ماشین این اتفاق نمیفته. ببینید 6 تا کارتی که داره در میاد در حقیقت قرار سوزونده بشه. 6 تا کارت جدا میشه از بقیه کارتا و میره داخل اون باکس قرار میگیره. و اگه ما بخوایم بازی کنیم دیگه میتونیم شروع کنیم بازی رو. این چیپو بذاریم و استارت بزنیم. خب راجع به بونوس ها یه جزئیات اولیه بهتون گفتم، اما بیاین یه ذره از نزدیکتر بررسیش کنیم. این چیزایی که دارم الان خدمتتون عرض میکنم توی کازینوهای مختلف فرق میکنه، اما در این کازینو ما دو نوع بونوس داریم. یه بونوس پر داریم و یه بونوسی که کامبینیشن دست شما و دست دیلر هستش. توی بونوس پر اگر که 2 تا کارت شبیه هم داشته باشید، مثلا 2 تا 5 داشته باشید، 2 تا 10 داشته باشید و اینها، اینجا نوشته شده که اگه زحمت بکشی جلوتر رو نشون بدی، مثلا اگه که نمیدونم میکس پر باشه 5 برابر بهتون میده. یعنی اگه $5 اینجا بذارین $25 بهتون میده و موارد دیگه. توی این قسمت هم کامبینیشن دست شما با دیلر هستش که با قوانین پوکر کار میکنه. مثلا شما دارین 6 و 7، دیلر داره 8، پس اینجا میشین استریت و بابت اون جایزتون رو توی این بخش دریافت میکنید. حالا سعی میکنم توی بازی خیلی دقیق‌تر و ریزتر این جزئیات رو بهتون بگم، اما گفتم که حالا یه نگاه نزدیکتری هم به این صفحه و این داستان بونوس ها داشته باشیم. همراه من باشید که بریم برای بازی. خب چیپامون رو چنج کردیم و آماده ایم که بازی کنیم. من یه مقدارم چیپ 5 میگیرم که بتونم بونوس ها رو هم بازی کنم. بای 5. خب برای شروع من یه 25 میذارم و بونوس هام رو هم توش هر کدوم $5 میذارم. Let's start. Black Jack. First hand. اوکی. من اینجا دستم 19 هستش و چیزی که دیلر برای خودش باز کرده 8 و توی این شرایط اصولا بازیکن‌ها دیگه کارت دیگه نمیکشن، برای اینکه ممکنه هر کارتی بکشن اوور بشه و ببازن. برای همین من به دیلر میگم استی و دیلر برای خودش یه کارت دیگه میکشه. استی. 18. دست دیلر شد 18 و دست من شد 19. حالا چه اتفاقی افتاد؟ من یک دونه 25 اینجا گذاشته بودم و البته 2 تا 5. اون 2 تا 5 از بین رفت، برای اینکه هیچ ویژگی دستم نداشت که بتونم برنده بشم بونوس ها رو. نه پر بود نه کامبینیشنی داشتش. اما دست من چون از دست دیلر بالاتر شد، دیلر به خاطر همین یک دونه $25 به من برد میده. در حقیقت من توی این دست حالا 2 تا 5 رو که باختم، فرض کنیم اونا رو نذاشتیم، یه 25 گذاشتم، یه 25 دیگه هم دریافت کردم. اگر که دست من بلک جک میشد من $75 دریافت میکردم. حالا ادامه میدیم ببینیم شاید شانسمون شد یه بلک جک هم گرفتیم. اوکی. آها. بلک جک. بازیکن‌های بلک جک این دست باحالی براشون نیست. خب
چرا؟ چون دست دیلر 7 اومده و دست من آس و 6 اومده. آس به معنی 11 و 6 هم که خب 6 جمع اینا با هم دیگه میشه 17. دست دیلر هم 17 هست، 7 هستش. من روی همین استی میکنم چون دیلر اگر که 17 بشه اون هم استی میکنه و من میتونم که حداقل باخت نداشته باشم. شاید هم زد و بالاتر رفت و ما تونستیم برنده بشیم. اوکی I stay. 17 stake. 11, 18. ما این دست رو باختیم به خاطر اینکه دست دیلر شد 18 و دست ما 17 بود. اوکی من چون یه دست رو باختم استراتژیم اینه که حالا $50 میذارم و باز بونوس رو میذارم. خیلی دست خطرناکیه. دیلر اینجا از من سوال میکنه که میخوای اینشورنس بکنی. اینشورنس به چه معناست؟ اینشورنس به معنای اینه که من یه پولی رو میذارم در حقیقت توی این باکس و دست دیلر رو برای بلک جک اینشورنس میکنم. مینیمم 50 yes? Now or 25 I can put. Duams on you. Okay. I can put 25 yes? Okay. از مینیمم بت بازی تا ماکسیمم بت بازی من میتونم اینشورنس کنم. من یه $25 اینشورنس میکنم و اگه دست دیلر بلک جک بشه میتونم برنده باشم، اما اگه دست دیلر بلک جک نشه من این $25 رو هم علاوه بر این $50 میبازم. بذارین یه کارت بکشیم ببینیم چه اتفاقی میفته. کارت پلیز. Insurance $25. Yes. Card 18. خب ما 18 شدیم. ما استی میکنیم ببینیم که چه اتفاقی میفته. اگه من این نمیکشیدم اونجا بلک جک میشد و من Insurance down. میبردم. اشتباه کردم که کارت کشیدم. اوکی. بازم 17 و اوکی استی. 7, 17 stake. 14 to medium. آها این دست تعداد در حقیقت چیزی که داشت دیلر از من بیشتر شد و 17 من برد. ما برگشتیم سر همون بردمون. دوباره میریم سراغ همون 25 و بازی رو ادامه میدیم. بلک جک. Black jack. خب بالاخره ما دست بلک جک رو هم گرفتیم. ببینین من یه 25 اینجا بت کردم. بابت بلک جک به من دیگه یه دونه 25 نمیده. نگاه کنین یک دونه 25 و 2 تا 5 و یه 2.5 داره به من میده. مجموعش میشه 37 و نیم. اوکی من یه عادتی دارم وقتی بلک جک میاد ریسکم رو سنگین میکنم، برای همین این دست چون فکر میکنم همیشه بعد بلک جک دوباره بلک جک میاد $100 میذارم. این بونوس هم میذارم. Let's do it. آها خیلی هم اشتباه میکنم که این کار 14. کارت. Card 14. اوف $100 به همین سادگی رفت. اوکی ما مجبوریم حالا این 100 تا این هم 200 تا. این استراتژی میتونه غلط باشه اما 25. دیگه اوکی اجازه بده من اینا رو بکنم $10 لفت. 14. You are not dealer, you are killer. Sorry. Just a second. من از یه واژه اینجا استفاده کردم به اسم سارن. یعنی چی؟ در حقیقت چه اتفاقی افتاده؟ من دارم میبینم من 14 دیلر برای خوش 10 وا کرده. خیلی احتمال اینکه کارت بعدی که بکشه بیاد و منو ببره زیاده. پس من از نصف پولم صرف نظر میکنم و دیلر نصف پول منو ور میداره و نصف دیگه شو بهم برمیگرده. در حقیقت انگار دارم دستو فولد میکنم، یه همچی کاری میکنم. 5 please. 25 chip change. خیلی باختیم، خیلی باختیم. از $1000 برامون یه 200 و
خورده و این ورم 500 تا 200 تا خورده دلار 300 دلار باختیم. اشکالی نداره میگیریم ازش. یه چیزی که میخواستم بهتون بگم راجع به این بازی، دیلر تا وقتی که به عدد 17 برسه باید کارت بکشه و اما روی 17 استاپ میکنه دیگه کارتی نمیکشه. اوکی let's play. ما 12 شدیم و چیزی که من حداقل تو این بازی یاد گرفتم اینه که رو 12 بگم استی. استی. 18. باختیم. اوکی. دیلر and killer. Let's play. Come on. خب یه اتفاق باحالی افتاد. ما اینجا فلش شدیم. بهتون گفتم که توی این بخش وقتی شما بت میکنین از قوانین پوکر تبعیت میکنه و دست شما و دست دیلر با هم کامبینیشن رو میسازه. اگه دقت کنین اینجا یه شاه پیکه، یه 4 پیکه و دست دیلر هم یه 7 پیکه. اوکی. Payment is 125. 125 دلار ما یه 25 گذاشتیم، 5 برابرش به همون داد. مطلب thank you. 14. 14 very danger خیلی خطرناکه اما من یه کارت میکشم نهایتش میبازیم دیگه. Let's yes come on 14. اوف 20 شدم. 17. دیلر اینجا 17 شد و من 20 شدم و خب برای همین دیلر دیگه نمیتونه برای خوش کارت بکشه و من بردم. دوباره برگشتیم سر پول 100 و 200 300 400 500 600 700 800 بله برگشتیم. اوه بیشتر شدیم بردیم بچه‌ها بردیم. اوکی خب بریم دوباره یه ذره بازی رو سبک کنیم. ما 19 ایم و دیلرم 5 استی. 19 stay. یس 18. دیلر 18 شد و ما 19 ایم و بعد باز بردیم. خب این دفعه 75 تا میریم و 5 پلیز. 25 chip change. اینم 5 من این اجازه رو دارم که باکس دیگه هم باز کنم. من الان میام توی این باکس هم بت میکنم و بونوس هاش رو هم میذارم و در حقیقت تو 2 تا باکس همزمان دارم بازی میکنم. Let's play. بلک جک. اوف این طرف بلک جک گرفتیم، این طرف هم ما اصلا وضع خوبی نداریم 14 ایم. اما خب اونم یه 2 دستشه دیلر. من اینجا یه کارت میکشم این ور که تکلیفش رو روشن شد. اوکی من یه کاری میخوام بکنم. ما یه کار دیگه تو کازینو میتونیم انجام بدیم رو میز بلک جک. میتونیم دبل کنیم. خب من اینجا میخوام دبل کنم. برای همین میام به همون میزانی که بت کردم رو میذارم و دبل. 19 شدم 18. Good luck. بردیم. ما شدیم 19 دیلر شد 18. 2 سر بردیم. اوکی now you are dealer not killer. This is perfect. خب من یه دست دیگه هم بازی میکنم و فکر کنم دیگه واسه این بازی کافیه چون جزئیات بیشتری نداره از این. یه اسپلیت کردن بهتون یاد ندادم که اون اسپلیت کردن مال وقتی که 2 تا کارت شبیه هم میاد میشینه شما میتونید اسپلیتش کنید و 2 تا باکسش کنید. من چون دست آخره بردم رو میام بت میکنم. اینم ریسک دیگه ببینیم چی میشه. اوکی Good luck. پرفکت. ببینیم چه اتفاقی افتاد. ما اینجا 3 تا سرباز داریم
که با همون قوانین پوکری که بهتون گفتم این سه تا سرباز پر میشن. برای همین ما $50 اینجا گذاشتیم، 10 برابرش بهمون میده. اوکی. 500. Yes. Perfect. این مال پرمون بود، این 500 تا. ببخشید من اشتباه گفتم، این 500 تا مال پرمون بود. این ور how many time? How many time? It's 33 times you said. 35 برابر بتمونم اینجا جایزه گرفتیم، یعنی 1650 تا هم اینجا بابت این بونوسمون جایزه گرفتیم. اوکی. پرفکت. Good luck. و خوب شد. Congratulations. thank you so much. خیلی خوب شد، برای اینکه ما الان یه کاری میتونیم بکنیم. ما میتونیم اینو اسپلیتش کنیم. برای اینکه اسپلیتش کنیم میایم هم اندازه بتمون میذاریم و میگیم اسپلیت. Split. حالا واسه هر کدوم از اینا یه کارت جدا میکشه. امیدوارم که One more. one more 17. stay. Stay. Card Ah. 10. Okay. Stay. Stay? Yes. You can split, yes. I don't want. Enough. Enough. میتونم اینم اسپلیت کنم. دیگه بس دیگه. Yes. اسپلیت کنم. Okay. Let's Like split. continue. Oh, Split. Okay. you Okay. should look one. امیدوارم که پشیمون نشم. 16. What? Card content. Yes. 19. خیلی خراب کردم. هرچی برده بودم و دادم بی خودی رفت. اشتباه کردم، باید میموندم روی اون دستش. اوکی. استی. Stay. کار دیگه نمیتونم بکنم. 19. این دو تا دست رو باختم. $600 اینجا باختم. یه $300. کلا یه $300 من توی این دست باختم. اما خب ما از بونوسامون خیلی خوب گرفتیم. اینم تازه نگرفتم. اینجا دستمون با دست دیلر یکسان بود. اوکی. توی این بازی هم بعد از اینکه بازیتون تموم میشه میتونین از دیلر درخواست کنین که بهتون کش بده. برای همین ما چیپامون رو جمع میکنیم، تحویل دیلر میدیم و دیلر به ما در نهایت حالا این 500 و 1000 رو که نگه میداریم. ما با 2 تا وارد شدیم، الان اینجا 2000 3000 تا داریم و اینا کش پلیز. و بذارین در نهایت ببینیم چقدر بردیم. Same set. 970. اوکی، ما تقریبا 2000 تا بردیم دیگه. 970 تا هم اینجا داریم. ما تقریبا 1970 تا بردیم. خیلی هم عالی. Have a nice evening. Thank you. And this is your tip. Hello.